با اینکه چند وقت آپدیت ای فوتبال میگذره بریم اونو تست کنیم. خب برایش تغییراتی که اعمال شده رو بازی رو بگیم که واقعا جذابه. اول تغییرات بزرگی یاد کرده بازی همون FPS خودمونه که به شکل متوازلی که عرض بازی مثلا قبلا نبود روی این بازی ها. فقط FPS 60 رو در اختیار خودمون داشتیم. مثلا کسی که مانیتور 200 هرتزی داشت نمیتونست که با 200 هرتز خودش بازی کنه اگر میکشید کامپیوترش. اینش بد بود. حالا میشه. در کل اینی که از بهترین چیزایی بود که میشه گفت عالیه و از ما لایک طرف میکنم. بریم برای بعدیش چیزی نیست جز میشن بازی رو داریم و خدمتتون. چند تا کارت تو بازی هست که بازی کنید بهتون میده، یعنی جایزه بهتون میده که راحت. حالا در کل خوبه. اینم جزو آپدیت های عالی ما بود و میمونیم به بهترین چیزی که آورده و همه نداره تعریف میکنن. اینه که اگر شما 3 دست ببرید از بازیکنان توی ای فوتبال یه سرمربی بهتون میده که میتونید بازیکنان رو به هم لینک کنید. لینک به چی میخوره تو بازی تا بهتون بگم. به طور کامل بهتون میگم که لینک یعنی که اگر 2 تا بازیکن از 2 تیم همسان باشن توی تیم خودمون بازی کنن میتونن عملکرد بهتری و دریپ های قشنگتری رو تو بازی حتما دریافت کنیم. اینم حرکت جذاب بود از ای فوتبال. ما هم برای نمایش بهتر از گیم پلی یه دست با یه ربات حالا یه انمی میریم که ببینیم بازی چه تغییرات کرده و بریم برای مسابقه. اول صحنه تغییرات خیلی بزرگی اعمال شده که افکت های قشنگ وارد تو بازی برای نمایش بهتر. عالی بود قشنگ بود. خب بریم دیگه. نه کجا میگه یو ای بده من دیگه بابا چیکار میکنیم؟ گاییدم آی نه کسی شهر دیگه بس دیگه. امباپه خود امباپه یه دیری پس خفن رو میبینی. نه و نه برو بیرون. ببین اوریلو. بله آفرین. امباپه بده. امباپه رو بنداز. ای دهنتو گاییدم. میزنه از همینجا. در بازمان دونان روما نمیذاره. کس شرگ بدم یه پاس میره جلو. امباپه خودش خود این پسر نمیتونه. امباپه حرکتی که از دامش رو ببینید ولی که ضعیف بود. یه پاس با رومندوز. آفرین مسی. یک ساند. امباپه گل دوم. آفرین. بله این بازیکن گل دومش رو زده. بده من. آی نه برابر نه بده. نه بس دیگه بس دیگه خطا نمیشه. پنالتی نکن جون مادر. پنالتی نشد. قرمز دیگه نده. اوه ویل میدونم میخواد چه حرکتی بزنه. از پایین تکانو میزنه یا هم پاس شاید بده. شوت نمیزنه. بنازم قشنگ بود. خدایی قشنگ بود. برجلو به سر. امباپه گل دیگه. خاک تو سرت. با درخشش امباپه بازی رو بد جور باخته بودیم. پس بریم برای نیمه دوم ببینم کارش میشه کرد. اصلا خیلی بازی رو کند کرده نتو. اصلا نمیتونم درست بازی کنم. برو جلو. اندک بده جلو. خود این بازیکن میره. امباپه بنده جلو. امباپه خود امباپه میره. امباپه
بله با پیس خود امباپه چه گولی. اوف حرکت تکنیکی از امباپه. بله فودن. امباپه داره چیکار میکنه این بازیکن؟ پوکر کرده بازی رو. عقب میای جلو میای برو جلو. بر امباپه برو جلو دیگه. بسه دیگه واقعا بسه. داره کنه همش امباپه خودت میخواد برای شیشومیه میگه دیگه بس کن برو بیرون. یاد دیگه روی کردم من ببخشید. نه بده من. نه بد زد پریدم جلوش که نزنه ولی بازم زد. برو جلو خودتی برو جلو. آفرین فول فودن نه میخوام چیکار کنم. برو جلو بده خطا بناتی بخور دیگه. میخوام برم تو دروازت نمیشه. خود این بازیکن ضربه سر. امباپه نمیتونه بزنه. بده من برو جلو. یه تکنیکی از این بازیکن یه تکنیک دیگه. خود این تیرک ویلان چه حرکتی بود جالب. بده دیگه. خطا نیست خدا وکیل خطا نبود الکی خطا نگیر. برو جلو آفرین بابا دیگه نمیشه. اوف ویل چی داره میشه. تموم شد وقت تموم. و امباپه بعد از یه نیمه خودش نشون داد که لایق 6 تا گل تنهایی. پس بریم برای ویدیوهای بعدی. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.